مجموعه تاریخ ایران. ملایان، دین و سیاست از صفویه تا قاجار. در ادامه پرداختن به دودمان صفویه و نحوه گسترش مذهب شیعه و ملاها در ایران، با بررسی کوتاه دوران شاه اسماعیل صفوی باید گفت شاه اسماعیل شخص زیرکی بود و این رو خوب میدونست که در صورتی موفق میشه که قدرت سیاسیش رو در تمام کشور بسط و گسترش بده و اون رو ناشی از یک نیروی مافوق طبیعی قلمداد کنه. به همین دلیل تصمیم گرفت قدرت سیاسیش رو با نیروی مذهبی ترکیب و سلطان رو به صورت مقامی در بیاره که نه تنها حکومت امور دنیوی بلکه وظیفه ارشاد معنوی و روحانی مردم رو هم در اختیار داشته باشه. برای این منظور سلاطین صفویه به وارد کردن ملاهای شیعه مذهب در مراکز شهرها پرداختن و تدریس اصول شیعه و شیعه‌گری رو تو سراسر کشور رواج دادن. ملاهای شیعه مذهبی که پیرو اجرای این برنامه وارد ایران شدن فقط در اصول مذهب شیعه اطلاعات داشتن و از فلسفه و سیاست چیزی نمیدونستن. شاه‌های صفویه با تقویت و حمایت این افراد و ایجاد امکانات وسیع برای اشاعه اصول شیعه و شیعه‌گری تو ایران که هدفش بسط و تحکیم قدرت سیاسی خودشون بود، بسیار بسیار تلاش و کوشش کردند. تسلط به قول اون زمان مذهب حقه شیعه توسط صفویه باعث شد تا در نهایت جامعه ایران به صورت جامعه‌ای از نظر آیین و فرهنگ اجتماعی تقریباً یک پارچه در بیاد. شیعه زدگی جامعه نه تنها مثل سدی بزرگ در برابر برآمدن یک جنبش ملی قرار داشت که اکثریت جامعه ایرانی رو امتی تشکیل میداد که عاری از هر نوع احساس ملی بود. با نگاهی به بعد از انقلاب 57 و مقایسش میبینیم که این دقیقاً نقطه آمال و هدفی بوده که به وضوح و وفور از طرف رهبرهای جمهوری اسلامی دیده و شنیده شده که با امت اسلامی و ملت خطاب کردن ایرانی ها همیشه سعی در جدایی از هر نوع ارق ملی و ایرانی داشتن. خداوند به مراجع علمای ما عزت و عظمت عنایت کنه. بعد از سقوط سلسله سلطنتی صفویه، شیعه‌گری به قدرت اولیه‌ای که سلاطین صفویه برای تحکیم قدرت سیاسی خودشون اون رو بنیانگذاری کرده بودن باقی موند، ولی مذهب از سیاست جدا و برای خودش دارای سازمان مستقل و جداگونه‌ای شد. به همین دلیل از اون به بعد سیاست و مذهب به عنوان دو قدرت جداگونه و بعضی اوقات متضاد در برابر همدیگه قرار گرفتن و به منظور کسب قدرت با همدیگه به مبارزه پرداختن. وقتی که تو سال 1148 شمسی مردم تو دشت مغان نادر رو به سلطنت انتخاب کردن، اون 3 شرط برای قبول سلطنت پیشنهاد کرد. یکی از شرایط سگانه‌اش این بود که مردم ایران از مذهب شیعه که به عقیده اون فراورده گمراه کننده شاه اسماعیل صفوی بوده و قرنها بین مسلمان‌ها باعث نفاق و خون و خونریزی شده دست بردارن و به مذهب سنت برگردن و دوباره سنی بشن. اما درخواست حذف کامل مذهب شیعه رو نداشت و موافقت کرد که مذهب شیعه اثناعشری به عنوان یکی از مذاهب اسلام تو ایران باقی بمونه. نادرشاه افشار که از سال 1148 تا 1160 شمسی حکومت کرد، به منظور اجرای هدفهای سیاسی و نظامی خودش دستور داد کلیه درآمدهای اوقاف و غیره که در اختیار روحانیون بود به دولت منتقل بشه.
در جریان اجرای سیاست ذکر شده، نادرشاه مجتهد معروف اصفهان به نام صدرالصدور رو احضار و از اون سوال کرد که به چه علت علما و طلاب باید درآمدهای هنگفت اوقاف رو به خودشون اختصاص بدن و بدون داشتن هیچ کار و پیشه مثبتی با استفاده از درآمد اوقاف زندگی پر از رفاه برای خودشون ترتیب بدن. صدر پاسخ داد دلیل این امر آن است که روحانیون همیشه دعاگوی قبله عالم بوده و با استفاده از درآمدهای مذکور هر روز و هر ساعت در مساجد بقا و نصرت پادشاه و آبادی مملکت رو دعا میکنن. نادرشاه جواب داد پس معلوم میشه دعای روحانیون هیچگاه مورد اجابت واقع نشده، وگرنه گروهی افغانهای پابرهنه سنی این فاجعه رو برای ایران به وجود نمی آوردن. نادرشاه دستور داد صدرالصدور اعدام بشه. بعد مقرر کرد کلیه درآمدهای روحانیون از اوقاف و غیره و مواجب و مقرری هایی که به این وسیله و از این طریق کسب می کردن قطع بشه. با اجرای دستور نادرشاه سالیانه در حدود 18 کرور تومان که از درآمد اوقاف در اختیار علما قرار می گرفت قطع شد. ملاها از دستور نادرشاه به شدت عصبانی شدن و تا اونجایی که در قدرت داشتن کوشش کردن قشون و رعیت رو بر ضد نادرشاه بشورونن. اما نصف بیشتر قشون نادر سنی بودن و لذا به تحریکات روحانیون اهمیتی ندادن. کشاورزا هم از دستور نادرشاه درباره لغو قاعده اختصاص درآمد اوقاف به روحانیون استقبال کردند، چون در راستای این روند مبلغی از مالیاتشون تخفیف داده میشد. بعد از صدور این دستور نادرشاه رؤسای دولت رو احضار کرد و به اونها گفت اگه ملا میخواین باید مصارفشون رو خودتون بپردازین. من ابداً ملا لازم ندارم و برای اونا متحمل هیچ خرجی نمیشم. بعد از قتل نادر، جانشینش عادلشاه دلیل قتل اون رو مخالفت با شیعه اعلام کرد و مجدداً شیعه‌گری رو تقویت کرد. اما باید گفت به هر حال اقدامات نادرشاه باعث شد که مذهب به کلی از سیاست جدا بشه. به همین علت نادرشاه دستور داده بود دعای معمول زمان صفویه که می گفت خدا پادشاه را که همه نعمتهای ما از او ناشی می شود عمر جاودان بخشد از نماز روزانه حذف بشه. کریم خان زند که از 1163 تا 1193 شمسی حکومت کرد، بعد از رسیدن به سلطنت خودش رو وکیل الرعایا نامید و بین سیاست مذهبی صفویه و نادرشاه راه میونه رو انتخاب کرد. آقا محمد خان قاجار که از سال 1199 تا 1221 شمسی حکومت کرد، مجدداً ایران رو به سیاست مذهبی صفویه و شیعه اثناعشری برگردوند. آقا محمد خان قاجار مخصوصاً با توجه به اینکه دودمان اصیلی هم نداشت، دنبال تکیه زدن به عاملی بود که بتونه پایه‌های قدرت و سلطنتش رو محکم کنه. بنابراین لزوم اتکا به مذهب رو حتی بیشتر از شاه اسماعیل صفوی احساس کرد. آقا محمد خان زمان تاجگذاریش تأکید کرد که اساس حکومتش رو بر پایه مذهب شیعه اثناعشری قرار میده و هنگام مراسم تاجگذاری شمشیری رو که تو مقبره شاه اسماعیل صفوی ودیعه گذاشته بود به کمر بست. همزمان با تشکیل سلسله قاجار تو ایران، اروپا به جهت درهم شکستن قدرت انحصاری کلیسا و گسترش و تحکیم دستاوردهای انقلاب کبیر فرانسه میرفت که چهره‌ای نو پیدا کنه.
در حالی که تو ایران حاکمیت مذهبی برآمده از دل دستگاه حکومت صفوی در حال تشکیل حکومتی مستقل تو شهرها و روستاهای کشور بود و به همین جهت ایران میرفت که به طور قطعی از گردونه پیشرفت جهانی خارج بشه. مجاهد با نفس میتواند بر یک امت حکومت و الحمدلله تمام ملت ایران، سرتاسر ملت ایران با هم همصدا شدند. ملتی که تاریخ خود را ندونه محکوم به تکرارشه. برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر در این زمینه و برنامه‌های دیگه پیشنهاد میکنیم کانال یوتیوب گلوری رو سابسکرایب کرده و زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن کنید. تقدیم به جوانان آزاده و مردم خوب ایران.